خواستم از صدف بگویم دیدم صدف را نمیشناسم. خواستم از مرجان بگویم دیدم مرجان را هم نیز خوب نمیشناختم. اما دریا را میشناختم و حتی بسیار خوب میشناختم. بوی دریا و نسیم خنکش که با هر موج گیسوانم را به رقص در باد وامی داشت را خوب میشناختم. نگاه آبی و مرموز دریا مرا در خود غرق میکرد. زنی بودم 40 ساله در شهر دریایی چشم به جهان گشوده بودم و غیر از آن را هم نیز نمیدانستم. چشمانم قهوه‌ای رنگ بود، گیسوانی بلند و مواج و تیره رنگ داشتم. پوست صورتم نه سفید بود و نه سیاه. اندامم نه بلند بود و نه کوتاه. در کل نه زشت بودم و نه زیبا. گاهی مردم مرا به زیبایی یاد می‌کردند و گاهی یک زن کاملا عادی می‌نمودم. آنقدر عادی که حتی ارزش نگاه دوم را هم نیز نداشتم. خانواده من نیز عادی بودند، ولی گاهی مانند دریا مرموز و ساکت. شهر ما زیبا بود، آبی بود، سفید بود، مه بود. من این شهر را بسیار دوست داشتم. مردمانش نیز نه بد بودند و نه خوب. گاهی بهتر می‌شدند، گاهی بدتر. در کل شهر ما بسیار شلوغ نبود. پدرم ماهیگیر بود و مادرم گردنبند از صدف و مروارید می‌ساخت. در کل زندگی ما را دریا اداره می‌کرد. یک خواهر و یک برادر نیز داشتم. آنها هم معمولی بودند. ما زیاد با هم صحبت نمی‌کردیم. خانه ما سفید بود. بالکن اتاق من به سمت دریا باز می‌شد. صدای دریا همیشه در زندگی ما جاری بود. چه وقت خنده، چه وقت گریه. در شهر ما همه خودی بودند. غریبه‌ای وجود نداشت. من تنها بودم و 40 ساله. یادم رفت اسمم رو بگویم. اسم من ماهی بود. اسم قشنگی بود، دوستش داشتم. شاید برایتون سوالی پیش بیاید که چرا تا به این سن تنها ماندم. برای خودم نیز سوال بود. همانطور که قبلا گفتم من یک دختر معمولی بودم، ولی با یک دنیا رویا. اما نه از آن دسته که گمان کنید به انتظار شاهزاده قصه ها نشسته بودم تا مرا با کالسکه طلایی به خانه بختیاری کند. نه، من سالها بود که به انتظار مردی که روزی قرار بوده از دور بیاید و مه را پاره کند و دست مرا بگیرد و تا انتهای ساحل با من قدم بزند و درست آنجا که ساحل تمام می شود ما نیز تمام شویم نشسته بودم. خنده‌دار است میدانم، ولی برای من اهمیتی نداشت. من در انتظار بودم و به همین دلیل هر روز به بهانه‌ای سر به دریای آبی شهرمان می‌زدم و به دوردست‌ها خیره می‌شدم. به راستی آن سوی دریا چه بود؟ من نمی‌دانستم. من تا به حال پایم را از این شهر به بیرون نگذاشته بودم. اصلا نمی‌دانستم که آیا بیرون این شهر دنیای دیگری هم وجود دارد. اصلا نمیدانستم آیا من در خیال زندگی می کنم یا خود خیالی بیش نیستم. شهر ما یک شهر بارانی بود. در باران هرگز نمیتوان منطقی تصمیم گرفت. باران و دریا آدم را احساساتی می کنند. من از 17 سالگی به انتظار آن مرد نشسته بودم. هر از چندگاهی مردانی را نیز ملاقات کرده بودم، اما آنها نمیتوانستند تا انتهای ساحل در مه با من سفر کنند. آنها قطعاً یا در ابتدا و یا در اواسط ساحل من را جا می گذاشتند. پدر و مادرم دیگر چیزی به من نمی گفتند و فقط صدای آه و نفس عمیق آنها یادآور آن بود که من زندگی خوشی ندارم. روزی پنجره را باز کردم. صدای امواج دریا تمام فضا را پوشانده بود. مه همه جا را گرفته بود. خنک بود، اما گویی صدایی آشنا مرا دعوت به ساحل می‌کرد. لباس بلند سفیدم را بر تن کردم. پا برهنه به سمت ساحل دویدم. موج بی وقفه به پاهایم می‌زد و من لذت می‌بردم. دریا مرا صدا می‌کرد و می‌گفت ماهی، ماهی، چرا بیرون از آبی؟ چند قدم جلوتر رفتم. شنها را زیر پایم حس می‌کردم، اما جرأت جلوتر رفتن را نداشتم. صدای پایی شنیدم. دلم ریخت. برگشتم. تشخیصش برایم سخت بود، زیرا که مه همه جا را گرفته بود. هوا خنک بود. ناگهان چهره مردانه و محصور کننده‌ای از لابلای مه بیرون آمد.
مردی بلند اندام، مردانه، با موهای مشکی، صورتی مهربان که مانند یک رویا بود راه می رفت. من مستانه خیره به او گشته بودم. او آمده بود بعد از 40 سال انتظار. او آمده بود. این همان هدیه بود که دریا به ماهی میداد. مرد لبخندی زیبا به لب داشت و محبتی که مانند کوه قابل اعتماد و چشمگیر بود. دستش را دراز کرد. دستم را به او دادم. بدون کلامی به هم نگریستیم. خنک بود، اما دستان مرد مانند کوره داغی بود که قلب و جسم 40 ساله مرا گرم می کرد. ناگهان گفت ماهی. دلم ریخت. گفتم تو مرا می شناسی؟ گفت بله، من همان رویای دیرینه تو هستم که هر روز بیوقفه به دیدار من می آمدی و امروز خواستم دیگر به دنیای حقیقت قدم بگذارم و تو را تا انتهای ساحل همراهی کنم. من در آن لحظه بهت زده، عاشق و دیوانه بودم. گفتم پس اسم تو خیال است؟ گفت دیدی تو هم مرا می شناسی؟ گفت بله، نام من خیال است. خوشحالم که کنارت ایستادم ماهی زیبا. راست می گفت. آن روز من زیبا بودم، خیلی زیبا. خدایا با قلب پریشان خود میخواستم خود را به دریا بزنم و یا تا انتهای ساحل مانند اسب سرگشته و وحشی بتازم، اما از طرفی نیز میخواستم زمان نیز همانجا بماند. خیال نگاهم کرد و گفت دیر است ماهی، تاریک است، برو، فردا باز برگرد. نگرانم بود، نگران من، ماهی. میترسیدم فردا نیاید. گفت برو. خیال همیشه در جایش باقی میماند. برو ماهی زیبای من خرامان به خانه رفتم. به مادرم لبخند زدم، کنارش نشستم و گردنبندی از مروارید برای خود ساختم. او هم لبخند زد، گویا فهمیده بود که ماهی قلبش گرم شده. آن شب تا صبح به فکر خیال از بالکن اتاق به دریا خیره بودم. به فکر سفری بودم که قرار بود با او تا انتهای ساحل بروم. با خود می گفتم کاش فردا شود که خوابم بود. در رویا نیز با خیال تا صبح عشق بازی کردم. صبح شد و من آماده شدم. لباس سفید و بلندم را پوشیدم. گردنبند مرواریدم را به گردن انداختم. موهایم را شانه کردم و به سمت ساحل دویدم. آن روز هم زیبا بودم و بسیار زیبا بود. خیال را دیدم. آی قلب بیچاره‌ام چقدر تنها و عاشق بود. خود را بی‌وقفه به قفسه سینه‌ام می‌زد تا اینکه خیال دستم را گرفت و پیشانیم را بوسید. من دیگر به انتها فکر نمی‌کردم. می‌خواستم تا ابد با خیال در ابتدا، در همان روز، همان ساعت، همان لحظه، همان مه همیشگی در کنار دریا ثابت بمانم. خیال زیاد حرف نمی‌زد. گاهی کلماتی و جملاتی کوتاه می‌گفت که من از هر کدام از آنها هزاران رویا و خیال می‌بافتم. روزها پشت سر هم می‌گذشت و من و خیال آنجا می‌نشستیم و با هم در سکوت به دریا خیره می‌گشتیم. حتی دیگر نمی‌دانستم چندین و چند سال از آشنایی من با خیال گذشته. من هر روز سر همان ساعت در همان مه به دیدار خیال می‌رفتم. روزی به ساحل رسیدم، اما کسی مه را پاره نکرد. دیگر خیال نیامد. من ماندم. مه را پاره پاره کردم. فریاد زدم خیال خیال خیال. خیال نیامد. موجها را شمردم. خیال نیامد. من ماندم. تمام ساحل را مانند دیوانگان زیر و زبر کردم. نبود. ناگهان زنی را دیدم. با گیسوان بسیار بلند و سفید در کنار ساحل به زمین افتاده بود و نیمی از گیسوان بلندش در آب با موج بالا و پایین می رفت. صورتش پیر ولی عاشق بود. گردنبند مروارید نیز در دور گردن داشت و لباس بلند سفید که او را مانند یک رویا دست نیافتنی می نمود. مردم دورش حلقه زده بودند و متأثر به او می نگریستند. او من بودم. من ماهی بودم و خیال دریا بود. خدایا، من در قلب خیال زندگی خود را آغاز کردم.
من دیگر از او جدا نبودم. او مرا آب حیات داد و تا ابدیت در وجود او شناور گشتم. ماهی دیگر از آب بیرون نیست. ماهی دیگر از آب بیرون نیست. من در اعماق وجود خیال شناور بودم.